صد پرسش، صد پاسخ. پرسش هفتم: آیا موسیقی در دیانت بهائی مثل بعضی از ادیان پیشین حرام است؟ وقتتون بخیر. من شیدا عرفانی هستم. موسیقی در دیانت بهائی جایگاه خاصی داره. موسیقی مثل یک جامی میمونه که در نهایت پاکی و لطافت هست و اون کلام الهی مثل اون آب زلال و صافی هست که در اون جام قرار میگیره. وقتی که جام پاک و متبلور باشه، آب هم در نهایت صافی و زلالی به روح و به جان انسانها حیات میبخشه. حالا اگر از دیدگاه دیانت بهائی اینه که اگر ادعیه و دعا و مناجات با موسیقی اجرا بشه و با موسیقی تلاوت بشه، ببینه چه تأثیر عظیمی بر روح و روان انسان‌ها میتونه بگذاره. در بیانی حضرت عبدالبها مبین آثار بهائی میفرمایند: هنر موسیقی آسمانی و مؤثر است و همجنس روح و جان. به قوت موسیقی روح انسانی تعالی می‌یابد. موسیقی به عنوان یکی از هنرها نوعی ترقی و پیشرفت طبیعی فرهنگی محسوب میشه. هر سرزمینی دارای یه ویژگی‌های فرهنگی هست که مختص همون مرز و بومه، ولی اون چی که ممکنه در یه مملکت به عنوان یه برنامه مطلوب باشه، شاید در یه مملکت دیگه به عنوان برنامه مطلوبی قرار نگیره. منظورم این هستش که موسیقی باید برای خود موسیقی به کار گرفته بشه و موسیقی که یعنی همه احترام و ارزش خاصی رو برای موسیقی قائل باشند، ورای اون فرهنگ ها و سنت یا رسوماتی که در هر مملکت است. اگه بخوام منظورم رو واضح‌تر مطرح بکنم، این هست که شما می‌بینید که خیلی از آدم‌ها بعضی از موسیقی‌های بومی رو دوست ندارن، ولی ما اگر دوست نداریم باید احترام بگذاریم به اون موسیقی و به اون افراد آدم یا به اون آدمایی که برای این موسیقی خیلی دلشون میتبه و خیلی براش کار کردن. منظور از این که موسیقی رو برای خود موسیقی ارزش قائل باشیم و توجه بهش داشته باشیم، این مسئله است که اگر که برای جوانها و برای بعضی از بزرگسالها بعضی از موسیقی‌ها خوشایند نیست، میتونن گوش ندن، ولی ما باید یاد بگیریم که احترام بگذاریم و سلیقه‌ها رو در نظر بگیریم و یعنی در کل هنر موسیقی رو برای خود هنر موسیقی بپذیریم و احترام بگذاریم. در دیانت بهائی بسیار بسیار تاکید شده که تلاوت دعاها به صورت جمعی یا سرودهای دست جمعی چقدر خوب است که با موسیقی اجرا بشه و چقدر تاکید شده که بچه‌ها موسیقی رو یاد بگیرن. حتی تاکید شده در مدارس موسیقی آموزش داده بشه. و یک سوالی از حضرت شوقی ربانی ولی امر دیانت بهائی پرسیده بودند که منبع الهام موسیقیدانان و آهنگسازان بهائی چه خواهد بود، و حضرت ولی امرالله اشاره می‌فرمایند که ما هنوز در آغاز تلیعه فرهنگ بهائی هستیم، هنوز نمیتونیم اشکال و خصوصیات هنر آینده رو که منبع الهامش به هر حال در این ظهور اعظم مطرح شده پیش بینی کنیم، اما یه چیزی رو میتونیم اطمینان داشته باشیم و اون این هستش که حالت والای هنر موسیقی در آثار موسیقی دانان و در آثار آهنگسازان بهائی باید به گونه‌ای باشه که از چارچوب ادب و وقار خارج نباشه و همون جنبه تعالی و احساسات روحانی رو در شنونده و مخاطب ایجاد بکنه. از این رو بسیار بسیار به عنوان یک هنر ممدوح
موسیقی در آثار دیانت باهایی ازش یاد شده و ما امیدواریم که انشاءالله بعدها بتوانیم این مسئله رو از سنین کودکی در مدارس به عنوان یکی از دروس اصلی بگنجانند و انشاءالله اطفال و بعد نوجوانان و جوانان با موسیقی آمیخته بشن و این هنر روز به روز متعالی تر بشه.